خداوند مکانهای مقدس و مبارک رو قرار داده که در اون اماکن هدایت و ایمان و حسنات و برکات و ثواب افزایش پیدا میکنه. یعنی هر کسی همین عبادت‌های روزمره رو که در اماکن خودشون، در بلدان و مناطق خودشون انجام میدن، با یه اجر محدود وقتی که در اون اماکن ویژه قرار میگیرن، همون اعمال خداوند در اون اماکن از نظر حسنات و ثواب و برکات افزایش داده. مثلا مثال زدیم که در مسجد النبی صلی الله علیه وسلم هر کسی یک نماز بخونه معادل 1000 نمازه در روزهای عادی غیر از رمضان. و در مسجد الحرام نماز بخونه، حالا چه نفل چه فرض، چون پیامبر صلی الله علیه وسلم فرموده صلاتون فی مسجد هذا، نگفته که نماز فرض یا نماز نفله، نگفته صلات و فرض فی مسجد هذا، گفته صلاتون فی مسجد هذا، نمازی در مسجد من معادل 1000 نمازه، به جز در مسجد الحرام که معادل 100,000. علما از این برداشت کردن که هر کسی نماز نفلم در مسجد النبی بخونه همون 1000 تا داره. سنت های قبلیه، بعدیه، سنت تحیه مسجد، سنت وترش، نمازهای تراویش. گفتیم که 3 تا مکان مقدس در روی زمین هست که فضیلت نماز افزایش داده میشه و سومیش مسجد الاقصی است. لا تشد الرحال الا الى 3 مساجد. اینو مطرح کردیم. خب صحبت‌های زیادی کردیم. گفتیم که نمیشه اماکن مقدسی که خداوند یا رسول خدا صلی الله علیه وسلم گفته که اجر و پاداش نمازها و عبادتها افزایش پیدا میکنه اونجا، این اماکن رو منتقل بکنیم به همه جا. نمیشه مسجد الحرام و مسجد النبی و مسجد قبا و مسجد اقصی رو بیاریم تو سورو. پس رسیدن به این اماکن یک کمی سخته، هزینه مادی میطلبه بعد از توفیق خداوند. پس استطاعت مالی و بدنی و امنیت راه، این 3 تا شرط برای رفتن به حج یا عمره. استطاعت مالی و بدنی، یعنی وقتی استطاعت مالی داره مریض نمیتونه بره، از اینم ساقطه. پس ولی خیلی هم تلاش میکنن که برسن به اونجا. یه وقتی میبینیم که یه سرمایه‌دار کل دنیا رو گشته و خاطرات هر سفرش رو تو یک آلبوم جداگانه ثبت کرده با عکساش، با زیرنویسش. مسلمان هم هست، شاید بر فراز عربستان هم رد بشه بره به چین، نمایشگاه کالا تو رمضان. اتفاقا نمایشگاه چین همزمان با آغاز رمضان بوده که 12-13 روز دوستان تو نمایشگاه چین بودن، مجبور بودن برن خیلی هاشون. ولی این افتخار نصیبش نشده که خاطرات معنوی حرمین رو تو دفتر خاطراتش و تو صفحات دلش و تو ذهنش ثبت بکنه و بیاد به دوستانش بازگو بکنه. درباره معبد بودایی چین و دیوار چین برای ما داره میگید. چرا با 600,000 تومان با 800,000 تومان نرفتید که درباره عظمت خدا و حرمین رو برای ما بگید و بگید تعریف بکنید و هیبت خدا و عظمت خدا رو در دل بندگان خدا افزایش بدید. اللهم اهدنا و اهد بنا. انسان‌های موفق کسانی هستند که از خداوند هدایت می‌طلبند
و بعد از اینکه هدایت خودشون میگن خدایا ما را هدایت بده و بعد توسط ما هدایت بده دیگرانو، ما را سبب خیر برای دیگران قرار بده. وجعلنا للمتقین اماما، ما را به تقوا برسون و ما را پیشوای متقیان قرار بده. اما امشب و گفتیم که تو رمضان دیگه این 100,000 مسجد الحرام ضرب در 70 بکنید، خیلی ثوابه.